دوستان عزیزم سلام. یکی از مشکلات خودروهای تولید داخل استفاده از روغن موتور ایرانیه و متاسفانه هم روغن موتور ایرانی بعد مدتی رسوب ادیتیواش از دست میده، افزونیاش از دست میده و گریس میشه. صدای موتور عوض میشه، صدای استکان تایپیت ها میاد. خاطرتون باشه تو خودروی پراید وانته گفتم یه راه حل میخوام بهتون بگم. الان میخوام روی همین ماشین اون رو پیاده بکنم. استفاده از موتورشور اورجیناله و طریقه استفادهش با من باشید، میخوایم با هم دیگه انجامش بدیم. بریم. خب خیلی کوتاه باید بگم روغن چیکار میکنه. روغن دقیقاً مثل خون توی بدنمون قراره داخل موتور به گردش در بیاد و با روانکاری قطعات فلزی و قطعات لاستیکی که با هم دیگه درگیر هستن استکاک اینها رو پایین بیاره که کمترین صدمه رو ببینن و بیشترین عمر رو داشته باشد. حالا رسوب روغن چیه؟ وقتی دیدین حالا کسی که توی خونش لخته ایجاد میشه باعث چی میشه؟ باعث سکته قلبی میشه. چرا؟ چون تو اون مسیر خون به گردش در نمیاد. روغن های متاسفانه بی کیفیت باعث میشن که وقتی یه مقدار دماشون میره بالا گریس میشن، حالت جامد پیدا میکنن و تو اون نقطه‌ای که حالا اونجا هست رسوب میکنن. این رسوب باعث میشه که روغن کامل به گردش در نیاد و اون منطقه فشار روغنش بیاد پایین که باعث میشه چی؟ قطعاتی که با همدیگه درگیر هستن دماشون بره بالا، همدیگه رو بسابن و بعد مدتی خراب بشن و هم مجبور به تعمیر اساسی بشین. خب حالا به هر دلیلی درستش اینه که شما هر 5000 کیلومتر 4000 کیلومتر سرویس کامل انجام بدین، روغن و فیلتر روغن رو با هم دیگه عوض بکنید. به هر دلیلی مصرف کننده قبلی اینو رعایت نکرده، الان یه ماشینی دم دست ما هستش که داخلش رسوب روغن هست. چرا؟ چون صدای موتور طبیعی نیستش. صدای استکان تایپیت داریم، صدای نمیدونم ناهنجاری از موتور شنیده میشه. میخوایم این مشکل با هم دیگه برطرف بکنیم. دو تا راه داریم برای خارج کردن این رسوب ها. یکی راهش تعمیر موتور هستش که هزینه‌اش سنگین، توجیه اقتصادی نداره. بعضا هم تعمیر حالا باز می‌کنی، شستشو میدین. بعضی قطعات که مصرفی مثل واشر سرسیلند، کیت واشر، اینا رو بخواید عوض بکنین اورجینالش پیدا نمیشه و داستان پیچیده‌ای میشه. یه راه دیگه هم استفاده از مکمل‌های شستشوی موتور هستش که فت و فراوونه، ایرانی داره، خارجی داره، حالا فیک داره، خیلی پیچیده است. اینکه چرا چه نکته مهمی توی موتورشورها هست که بعضی خیلی‌ها باش مخالفن، خیلی‌ها باش موافقن. موتورشورها باید فرمول سیف یا امن داشته باشن. یعنی چی؟ یعنی هیچ گونه ضرری به قطعات لاستیکی موتور نزنن. بعضی موتورشورهای متاسفانه داخلی بعد اینکه استفاده می‌کنید قطعات لاستیکی مثل کاستنوات ها، مثل لاستیک سوپاپ ها رو خراب میکنن. حالت لاستیکیشون از دست میدن، خشک میشن و بعد روغن میدن. مجبور میشه اونا رو عوض بکنید، بعضا اصلیش پیدا نمیشه. موتورشورهای خارجی اورجینال فرمول سیف دارن. اینا اومدن آزمایش‌های فراوانی روشون انجام دادن که بدونن که روی موتور هیچ گونه ضرری نداره. این یه نکتهشه. یعنی وقتی استفاده می‌کنی حتما موتورشور اورجینال استفاده بکنید. نکته بعدی چیه؟ نکته بعدی اینه که موتورشور وقتی استفاده می‌کنی خب این همه جرم رو داخل موتور داره میشوره، میاره پایین داخل کارتل. بعد چه اتفاقی سرش میاد؟ اگر این جرم ها از موتور خارج نشن، داخل کارتل بمونن، توی دور سیکل بعدی که میخواد روغن بره بالا این جرم ها میرن جلوی توری رو میگیرن و فشار اول پمپ میاد پایین و ممکنه موتور بسوزه. پس دو تا روش ایدئال هست برای استفاده از درست از موتورشور. یه روشش اینه وقتی موتورشور استفاده کردیم به همین روشی که خود حالا تولید کننده توصیه کرده، تو این مثلا گفته 3 دقیقه بدون راه رفتن، بدون گاز دادن ماشین در جا کار بکنه. 3 دقیقه‌اش که تموم شد روغن کهنه رو از کارتل خالی بکنید، از پیچ کارتل که هر چی جرم هست بیاد پایین. بعدش هم حالا یه روغن ایرانی مثلا 40 50 بریزین، چند دقیقه‌ای کار بکنه، دوباره اون روغنم خالی بکنید که خیالتون راحت باشه، بعد روغن جدید. این یه روششه. یه روشش هم اینه که دوباره همین مسیر رو برین، بعد کارتل رو باز بکنید، کارتل رو کامل شستشو بدین، با بنزین توری اول پمپ رو شستشو بدین. اینم حالا یه مرتبه از اون بالاتره. هر دوتا اینا قابل قبوله و هیچ ریسکی نداره، هیچ ضرری برای موتور نداره. موتورتون برمیگرده به حالت کارخونه. بریم با هم دیگه. من میخوام توی این خودرو که خودرو خودم هم هست موتورشور بریزم، ببینیم نتیجه چی میشه و صدای موتور چه تغییری میکنه. خب با هم دیگه گوش کنیم صدای موتور رو ببینید. یه ذره صدای استکان تایپیت از این منطقه میاد. این برند آبرو آمریکا هستش. موتورشور فرمول سیف داره. آبرو بیشتر از فکر کنم 100 سال توی صنعت ادیتیو و روغن موتور فعاله. طریقه استفادهش هم اینه که به روغن کهنه اضافه میشه، روغن قبلی 3 دقیقه داخل موتور بدون گاز دادن، بدون راه رفتن. من اینو باز میکنم میریزم داخل موتور. خب یه کات زدیم چون قیف نداشتم. وقتی میخوای موتورشور رو بریزین حتما ماشین خاموش باشه. در میبندیم، استارت میزنیم، 3 دقیقه دقیقاً تایم میگیریم که دقیقاً من تایم زدم بره 3 دقیقه.
همدن با دست بدون دستکش چیز کردم. قشنگ ببینید این ذراتی هستن که داخل موتورن. ببین چه بلایی سر موتور میارن. خب مدل ماشین 90 کارکردش حدوداً 200,000 تاست. خب به نسبت بالاست. من خودم دوست دارم کارتل رو باز بکنم، توری اول پمپ رو تمیز بکنم. برای اینم نیازه که یک مسیر اگزوز باز بشه. میارم باز بکنیم با هم دیگه. حالا انتهای ویدیو هم بهتون میگم داستان اساسی موتور شروع. مجموعه اگزوز حالا اون طرف شفت رو باز کردیم. کارتل رو با هم دیگه من یه پیچش رو باز نگه داشته بودم که خودتون ببینید. خوشبختانه موتورشور کار خودش رو انجام داده. داخل کارتر فوق العاده تمیزه. دور توری پمپ روغن هم کاملا تمیزه. خب رسیدیم به انتها. بستیم بحث مجموعه کارتل و اگزوز اینا رو. برای محض اطمینان، برای اینکه شاید تو موتورشور یه مقدار داخل موتور مونده باشه، یه روغن دیگه میریزیم. حالا چون تو مجموعه ما این روغن شکسته بوده، این ترکیده بود، سر و ته کرده بودیم که روغنش نره. گرون قیمته ولی اشکال نداره، چاره‌ای نیست. میریزیم داخل موتور، یه چند دقیقه با این روغن کار بکنیم، هم خالی میکنیم و در انتها هم روغن نهایی با فیلتر روغن جدید رو میبندیم روش. خب گذاشتیم یه 10 دقیقه ماشین در جا کار کرد. چند بارم بهش گاز دادیم. اون روغنی که الان ریختم رو میخوام خالی بکنم، چون جک برقامون رفت. آوردیم روی چاله روغنش رو خالی بکنیم. این خالی بشه روغن جدید. و نکتهش هم اینم از کارتر خالی بکنید، نه با ساکشن. روغن اینم از کارتر خالی بکنید. روغن جدید میریزیم با فیلتر روغن جدید. حتما فیلتر روغنش هم باید تعویض بشه. یه مدل فیلتر روغن هم سرکان زده. یه نکته بگم برای موتورهای تیو 5، برای پژو 2008 و سیتروئن سی3 زده. بافت کاغذش خیلی بیشتر از خود همون موتور تیو 5. اونم خیلی روی این موتورها خوبه، توصیه میشه، چون با روغن ایرانی خیلی فیلترینگ رو خیلی بهتر انجام میده. خب اینم روغنی که 10 دقیقه داخل موتور بود. حالا رنگش به این شکل در اومد. این به خاطر این بود که مقدار هنوز رسوب و جرم داخل موتور مونده بود که این روغن همونا رو کشید آورد بیرون. یه نکته هم تو فیلتر روغن موتور تیو 5، حالا اکثر خودروها این واشر رو دارن. اورینگی که استفاده میکنید حتما جنسش خوب باشه و هر سری با تعویض روغن عوض کنید، چون خاصیتش از دست میده، باعث میشه که روغن ول کنه. تو موتور تیو 5 هم چون خیلی نزدیک به اگزوز، خدای نکرده باعث آتش سوزی نشه. خب رسیدیم به مرحله نهایی که روغن جدید میخوایم بریزیم. یه توصیه براتون دارم، سعی کنید همیشه از با کیفیت ترین و بهترین روغن استفاده بکنید. درسته الان تو ایران روغن خارجی اورجینال کم شده به خاطر اینکه وارداتش ممنوعه. تو یدک‌کار هم خیلی محدود، حالا بعضی گریداش موجوده. من برای خودرو سری سیم پاور والولین استفاده میکنم. مثلا از نشونه‌های اورجینال بودن، چند صفحه‌ای بودن با دفترچه‌اش هستش که این علامت رو دارن. حالا همین رو اگه کپی بکنن یک برگی متوجه بشین. یکی هم این که حالا درش که باز بکنید، والولین هلند این پلوم پرو داره. خب کارمون تموم شده با روغن جدید. میبینید که صدای موتور، یکم گاز بده لطفا. کاملا صدای موتور برگشت به حالت فابریک تیو 5. خب رسیدیم به انتهای ویدیو و جمع‌بندی. چند تا سوال ممکنه برای شما هم پیش بیاد. این که برای هر خودروی موتورشور واجبه یا نه. اگر خودروی دست دوم می‌خرید، چون تو ایران نمیشه پیش بینی کرد کارکردش قبلا چقدر بوده، دستکاری کرده باشن، من خودم شخصا هر خودروی دست دوم بخرم حتما موتورشور استفاده می‌کنم و از این بابت ذهن و خیال خودم راحت می‌کنم. اینکه چه روغنی استفاده بکنیم ممکنه خیلیاتون از من سوال بپرسین. ببینید چاره‌ای نیست، روغن‌های خارجی خیلی گران قیمتن و اصالتشون هم حالا خودش خیلی مشکله. توی یدک‌کار ما خیلی محدود داریم، این نیست که بخوایم روش استفاده تبلیغاتی بکنیم بخوایم بفروشیم. متاسفانه گزینه حالا روغن ایرانی فقط تو دسترس هستش. روغن ایرانی هم خواهشاً از منابع معتبر بخرید. از کسایی بخرید که سالیان سال کارشون روغن فروشی و تعویض روغنه و اینها اعتبارشون رو از درستکاریشون به دست آوردن. خیلی نکته مهمه. به خاطر 5 تومن 4 تومن، حالا تو پمپ بنزین باشه، نمیدونم یه جای سر برخیابون، هر چی، خلاصه سراغ اون گزینه نرید که خدای نکرده ماشینتون، خودروتون دچار مشکل نشه. جریان نشر اطلاعات، جنبش نشر اطلاعات پابرجاست. یک ماهی من مریض بودم، سر کار نمی اومدم. خوشبختانه در خدمتتون الان هستم، با قدرت بیشتر برگشتم و این جنبش رو قوی‌تر ادامه خواهیم داد. اگر پست رو دوست داشتین با لایک و کامنت مثل سابق ما رو حمایت بکنید. تا این لحظه اگر ما رو قبول کردین و تحمل کردین ازتون سپاسگزارم. فعلا